نصب سالید ورکس 2024 بریم که با هم دیگه نصبشو ببینیم. خیلی خب، اولین کاری که باید انجام بدید مثل همیشه اینترنت خودتون رو قطع کنید. به همین راحتی اومدم اینترنت رو براتون قطع کردم. کار دومی که باید انجام بدم برم توی کنترل پنل خودم قرار بگیرم و قسمت پروگرام رو بزنم. یه قسمت وجود داره اینجا پروگرام اند فیچر، این رو که روش بزنیم و یه صفحه برام باز میشه که یک چنین صفحه‌ای هستش. حتما باید حواسمون باشه اینجا اون نت فریم ورک 3.5 و نت فریم ورک 4.8 حتما برام نصب شده باشه. اگر نصب نبود حتما برید و نصبش کنه که معمولا توی ویندوز ها نصب هستش. پس اولین کاری که باید انجام بدیم تیک این دوتا رو میزنیم و فعالشون میکنیم. خیلی خب، کار بعدی که باید انجام بدم برم و اون آنتی ویروسی که تو ویندوز بر من وجود داره رو براتون قطعش کنم. خیلی خب، وارد قسمت تنظیمات خودم شدم. یه قسمت اونجا وجود داره به اسم ویروس که حالا قسمت دومش هستش اینجا، و یه قسمت وجود داره منیج سیتینگ. این منیج سیتینگ رو که بزنید هر چی که اینجا آنه رو برای خودتون آف کنید و این باعث میشه آنتی ویروستون غیر فعال بشه. پس اینم از این کاری که براتون انجام دادم. کار بعدی که باید انجام بدیم خب طبیعتا اون فایلی که دانلود کردی رو باید اکسترکتش کنید دیگه. خیلی خب، پس اینا با وینرری که داریم برای خودمون این کارو انجام میدم و اون رو اکسترکتش میکنم به این صورت. خیلی خب، بعد از این که در واقع این کارو برای خودتون انجام داده، این دو تا فایل براتون ایجاد میشه که یکیش فایل کرک هستش و یکیش هم حالا اون فایلی که اون فایل ستاپ ما هستش که وجود داره در واقع در اینجا. وارد فایل کرک خودم میشم و اینجا یه قسمت وجود داره به اسم SW Network. حالا مثلا سریال لایسنسش هستش برای ما. روی این که کلیک کنم یه اروری به من میده که اینجا روی این ارور بعد یس رو بزنید و اینجا پیغام ساکسسفولی که براتون اومد، لایسنس ساکسسفولی که اومد، اینجا هم اوکی کنید که لایسنسشون براتون فعال بشه برای ویندوز شما. خیلی خب، اینجا قسمت هم وجود داره در قسمت کرک ما سالید ورک فلیکس نتش هستش. اینجا اینو کپی میکنم، وارد پوشه سی خودم شدم و اینو میارم و اینجا کیسش میکنم اون چیزی که کپیش کرده بودم. خیلی خب، این برای من کپی میشه اینجا و میتونید داشته باشید. البته اگرم قبلا نصبش کرده بودید اینجا خب کپیو بزنید طبیعتا پیغام ریپلیس براتون میاد که اون ریپلیس رو میزنید و ادامه کار برای خودتون انجام میدید. اینم از این کاری که براتون انجام دادم. قسمت بعدی که میخوام بهتون توضیح بدم بعد بریم واسه لایسنسش رو فعال کنید. خیلی خب، اینجا دو تا گزینه داره، یکی سرور ریموو و یکی سرور اینستال. سرور قبلی مثلا سرور 2023 یا مثلا 2022 براتون نصب بوده باشه، اینجا اول باید برید و وارد سرور ریموو خودتون بشید و اون رو ران ادمینسترش کنید. یه صفحه براتون حالا مشکی رنگ براتون باز میشه، رو اون اینتر رو بزنید. سالید ورکس 2022 یا 2023 که قبلا نصب کرده بودید اون براتون حذفش میکنه. بعدش در واقع وارد سرور اینستال خودتون بشید. خیلی خب، بذارید من اول وارد سرور اینستال خودم بشم. سرور اینستال رو میزنم، ران ادمینسترش رو در واقع باید فعال کنم. این رو براتون میزنم. یه چنین صفحه همونطور که بهتون گفتم، یه چنین صفحه سیاه رنگی براتون باز میشه، چون حالا من فایل قبلی براتون نبوده، یعنی نرم افزار 2022 تو لپتاپ خودم نصب نکرده بودم. اینجا پیغام ساکسسفولی یا موفقیت برای من اومد و میتونید اینتر رو بزنید و از این خارج بشید. خیلی خب، پس این لایسنسش برای نرم افزار فعال شد. قسمت بعدی که میخوام بهتون توضیح بدم، بریم تو وارد ستاپ خودمون میشیم دیگه. بذار ستاپ رو باز کنم. خیلی خب، اولین پیغامی که اینجا ما میده، خب بعد از قسمت اولش برای خودتون استفاده کنید. اینستال آن دیس کامپیوتر رو بزنید و وارد نکست رو در واقع بزنید. اینجا چیزی رو دست ندید. خیلی خب، اینجا اون نرم افزارهایی هستش که میخوای برای خودت فعال باشه، همش میخوام باشه دیگه. خیلی خب، نکست رو میذارم و اینجا یک ارور به من میده. این ارور حتما باید کنسل کنی و قسمت بعدی که اینجا به ما میده وارد اون خلاصه کار میشه که اینجا خودت اکسپت رو میای میزنی، میخوای کامل همه چیز اوکی هستش برای ما. این اینستال رو براتون میزنم. اینجا پیغام یس رو بزنید، میگه اون لایسنسش براتون این هستش که ما همین لایسنس رو انتخاب کردم. اوکی رو میزنم و اینجا اوکی میکنم و بریم سراغ نصب نرم افزار. در واقع خورده سرعت ویدیو رو بیشتر میکنم اینجا. خیلی خب، بعد از اینکه نصب شد حالا میتونید قسمت ریمین دیتا رو بزنید یا بعداً به من این پیغام رو بده، یا میتونید نو تانکس رو بزنید. حالا من اینجا ریمین رو براتون زدم، شما میتونید قسمت نو تانکس برای خودتون استفاده کنید، فرقی نخواهد کرد. خیلی خب، نکست رو میزنم، وارد قسمت بعدی کار میشم که حالا میگه میخوای ریستارتش کنی یا نمیخوای. اینجا من بعداً میخوام ریستارت رو برای خودم انجام بدم. خیلی خب، اینم از کاری که براتون انجام دادم. قسمت بعدی که اینجا وجود داره وارد تاسک منیج خودم میشم. تاسک منیج هر چی که در مورد سالید ورکس قبلا
هم باز کرده بودیم رو کاملا براتون این تسکش میکنم، یعنی کاملا براتون میبندم. خیلی خب من میام توی حالا مثلا توی قسمت پایین هر چی که مربوط به سالید ورک هست رو براتون این تکس کنم. بذارید اول که خب این هستش ویزیبل سرور من هستش که اینجا وجود داره که خورده حالا برای خود نرم افزار خودم هستش. خیلی خب اینو براتون این تکسش میکنم. هر چی که مربوط به سالید ورک هستش اینجا این دو تا قسمتی که سه تا قسمتی که مربوط به سالید ورک هست رو کاملا از این تکس براتون استفاده میکنم که کاملا بسته باشه برای ما این صورت. خیلی خب پس اینم به این صورت اومدم براتون این تکسش کردم و کاملا براتون بستم. خیلی خب حالا وارد کرک نرم افزار هستش که برامون دانلود کردیم خودمون وارد میشیم. یه قسمت اینجا وجود داره سالید ورک کراپ که در قسمت پروگرام فایلش هستش. خیلی خب میرم اینجا تو اینو کپی میکنم و وارد قسمت سی خودم میشم. تو قسمت پروگرام فایلش اون سالید ورک کراپی که کپی کردیم و اینجا برای خودمون پیستش میکنیم. حالا پیغام ریپلیس ما میده و من کانتینیو رو میذارم ادامهش برای من فعال بشه. خیلی خب قسمت بعدی که هستش اینجا باید برم و تو قسمت بازم کرک خودم قرار بگیرم. اینجا کرک رو براتون میزنم. وارد این قسمت سالید ورک لودر خودم میشم. این رو براتون کلیک میکنم، اوپن رو میزنم. یه پیغام به من میده. روی این پیغام باید یس رو بزنید. اینجا من براتون یس رو میزنم. ببینید پیغام ساکسسفول یس رو که اومده برای ما اوکی که کنم این لایسنسش هم برای من فعال میشه. خیلی خب حالا بعد اون نرم افزار رو برای خودتون ریست کنید. ریست رو سریع انجام میدم و وارد سالید ورکس خودم میشم. این سالید ورکسی هستش که اینجا برای ما نصب شد. حالا تعداد مختلفی داره. این اصلیش هست. روی این دوبار کلیک میکنم ببینیم فرما باز میشه یا نه. خیلی خب کامل داره فعال شده. لایسنسش هم فعال هستش. کاملا برای ما باز شده. ببینید پس به این صورت اومدم نصب نرم افزار رو بهتون توضیح دادم. اینم از نصب سالید ورکس 2024. ممنون که بودی.